سال 51 بود که من آمدم و به آقای پهلود رفتم گفتم من خیلی ممنونم از شما و اگر به من اجازه بدید من میخوام برم تلویزیون. گفت چیه؟ کی اذیتت کرده فلان؟ حتی اون موقع گفت میخوای بورس انگلیس بهت بدم یه سال برو. گفتم نه، من کار اونجوری ندارم، فقط من راهم یه راه دیگری قرار بوده باشه. اینا به هر حال من استفاده دادم، آمدم به تلویزیون. در اون زمان هنوز آقای گرگین نبود، آقای اسدالله پیمان رئیس تولید تلویزیون بود. قرار شد من بر اساس داستان‌های مرحوم سبکتکین سالور یک سریال بسازم به اسم شما روی صفحه تلویزیون. این شما روی صفحه تلویزیون داستان‌های مردم بود، داستان‌های خانوادگی عادی مردم که ایشون برای مجلات می‌نوشت. بسیار مرد محترمی بود و داستاناش هم برای مجلات خوب بود. منتها یه مشکل اساسی وجود داشت که بعداً من اصلا طرفش نرفتم. یک داستانش رو ساختم که موزیکش هم اتفاقا اون موقع نوشتم، آقای پیمان هم داد، ارکستر رادیو زد، هنوز دارمش موزیک تیتراژو. یکیشو که ساختم دیدم که من این کاره نیستم. کسی که سریال میسازه میخواد کار به سرعت بره جلو، سریع بگیریم بریم، از نظر بودجهش مسئله است. و اون زمان من زمانی بود که آدم ذهنیتاش فرق میکنه، زمانی بود که آنتونیونی و فلینی و سینمای اروپای شرقی، من تو ذهنم تراولینگ خیلی شکل میگرفت و یه دفعه مثلا فرض کنید 15 متر میخواستم تراولینگ کنم. این برای یه سریال سازی اصلا مناسب نیست. شما الان این سریال ترکیه رو میبینید یه دونه خیلی قشنگ صحنه رو میسازن، از نظر صحنه یه دونه لانگ شات میگیرن، بعدم میدیوم شات کلوزآپ تموم شد. اون زمان من اصلا نمیتونستم فکر کنم که اینجوری فیلم بسازم. بعدم یه چیزی بود، داستانایی که اون نوشته بود برای کاغذ بود، یعنی یه دفعه 3 صفحه دیالوگ بود که 2 نفر نشستن دارن هی حرف میزنن، متوجه هستی چی؟ و خب دلش هم نمیخواست که اونا قطع بشه. گفتم ببینید من خیلی ارادت دارم به شما، میدونم شما هم به من لطف دارید، اما همکاری ما برای سریال ساختن نه به نفع شما به عنوان تهیه کننده است، نه من زیاد خوشحالم، اینه که معذورم کنید. نه ادامه ندادم. یک نکته مهم اینجا هست، باز برای اینکه دوستانی که کار میکنند بدونن که یک نسلی به هر حال یه مقدار پاش وایساد برای یه معیارهایی. حدود 2 سال پیش آقای آمد پلو من از تلویزیون، میخواست با من مصاحبه کنه. خب من وقتی که چنانکه به خودم اجازه نمیدم تو کار دوستانم دخالت بکنم، یادم من اینجا نشوند و خودشم توی اون پله ها وایساده بود. من نگاه کردم دیدم که دوربین کاملا کجه، یعنی انقدر کجه که من اینجا میبینم و سپایه هم همچین لغ میخوره یه جوری. بهش گفتم که خیلی ببخشید من نمیخوام شما میخوایم مصاحبه کنید، ولی فکر نمیکنی کادر کجه فریم؟ گفت چرا آقا میدونم ولی کارش نمیشه، این سپایه ما لغه. گفتم که شما چرا گرفتی سپایه لغو؟ گفت دیگه انبار گفتن چیز دیگه نداریم. گفتم ولی در نهایت مسئول این که میگیرید شما ایده، نه اینکه من اعتراضی داشته باشم، ولی سپایه لغو رو گرفتن و با این شرایط
این شمایید که اینجا در واقع حاصل کارتون دیده میشه. من همین حرفا رو داشتیم میزدیم، یه دفعه سپاهیه من پاش خورد، دوربین با پشت خورد زمین. دوربینی که چند میلیون، حداقل 15 16 میلیون قیمتش بود. بعد من این داستان رو براش گفتم که چطور شد ادامه ندادم سریال رو. گفتم که من یه وقتی قرار بود یه سریال بسازم، شما روی صفحه تلویزیون، یک گذر بازارچه مطرح بود که باید ساخته میشد. منتها اون وقتا تو تلویزیون شما اگه نگاه بکنید، وقتی یه دیوار آجری رو میخواستن نشون بدن، گونی رو میکشیدن روی یه چارچوب، روش با خط عکس آجر میکشیدن. حالا پایین این ساختمون 13 طبقه یه دره مانندی بود میرفت پایین، اون تو قرار بود این ساخته بشه. خانم نگار جاودانم مسئول یعنی طراح صحنه و ساختنش بود. من به آقای پیمان که مدیر تولید بود گفتم آقای پیمان من اینو میسازم، ولی با اون خط آجر، نقاشی آجر و اینا من نمیسازم فیلمو. گفت همه دارن میسازن. گفتم خب من نمیسازم. اونجا باید ساخته بشه، آجر برجستگیش حس بشه. گفت چی داری میگی؟ گفتم ببینید یک نکته است، فیلم، حالا تلویزیون، یعنی باور در اون چارچوب. هر عاملی که به اون باور لطمه بزنه باعث عدم ارتباط بیننده با اثر میشه. گفت من میگم یه جوری کار بشه که تو راضی باشی. گفتم پس یک قرار میگذاریم. با خدا بیامرز آقای قوانلو صحبت. گفتم فریدون ببین من با هنرپیشا کار میکنم اونطوری که باید. از تو میخوام مثل که میخواد بری اسکار، روی نور، کادرات، حرکات دوربین، گفتم اون وقتا همه اینا دقت بکن که مولا درزش نره. به پیمان گفتم آقای پیمان فیلم رو من یک سکانسشو میگیرم، اگر شما هر ایراد دیگری بگیرید تقصیر با منه، ولی اگر هیچ ایرادی نداشت فقط اون دیوارا قابل پذیرش نبود، اون وقت باید بپذیرید که من اونجوری ادامه نمیدم. اونطوری کار کردیم، مونتاژ کردم، نشونش دادم، خندید، آدم واردی هم بود بکار. ببخشید یه متلکی هم گفت تو راست میگی. اون شد که امروز ما میبینیم دکورمون دیگه نقاشی نیست اینجوری. متوجه هستید چی میگم؟ پاش وایسین، نه به خاطر اینکه میخوایم مبارزه کنیم، نه، پای حرمت حرفتون بایستید و باور بکنید همون زمان من همین فیلمایی که الان میبینم واقعا لذت میبرم بعضی وقتا از صورت‌ها. اون وقتا میگفتن آقا یه فیلم میخوایم 20 نفر میخوایم ریشو، میرفتن ارباب جمشید 20 نفر رو میآوردن، یکم پشم سیاه یا سفید میچسبوندن، با ابروهای اینطوری میآوردن جلو دوربین. مردم هم میگفتن فیلم دیگه، ولی یه عده پاش وایسادن برای اینکه اینا درست بشه. نه اینکه هنوز با سپایه لق بیایم اونجا دوربین پشتک بزنه بعدم بگیم این نیست که هست. رفتم تلویزیون با اون سریال شروع کردم که نصف نیمه موند و همونجا خورد به فیلم مرثیه گم شده. در کنارش فیلم‌های کوتاهی ساخته شد مثل حسین یاوری، مثل یک روز در تلویزیون، مثل یک فیلمی بود که برای اولین بار این ساعت‌های قدیمی رو پایه‌های تخت جمشید گذاشتیم. چند شب تو تخت جمشید کار می‌کردیم، برای که تخت جمشید روز نمیشه کار کرد، یعنی فقط 1 ساعت 2 ساعت شما سایه دارید، بقیه‌اش تخت، همش شب کار می‌کردیم. در زمان جوانی یه عده از بزرگان اصفهان بودن، تابستون که میشد میمدن میرفتن این دهات اطراف اصفهان، برای یه علاقه شاقشون یه روز بعد ظهر اینها موقع که خوابیدن منم اومدم نیم ورداشتم و رفتم به این کوه. سال 54 سالی است که ما رسیدیم به اینجا که آقا کارهای روزمره به ما ندن. من و 3 نفر که اون 3 نفر رو اسم ببرم هر سه رو میشناسید ولی اسم نمیبرم، گفتیم آقا
بریم پلو آقای مشعوف که آقای مشعوف اون زمان رئیس تولید تلویزیون بود و پیشنهاد بدیم بگیم آقا اصلا یک بخشی درست کنید برای ساختن فیلم مستند یا داستانی یا هرچی برای فروش به کانال‌های خارجی. گفت یه نامه بنویسیم برای آقای قطبی و پیشنهاد بدید ولی فکر نمی کنم که قبول کنم. گفتم دلیل نداریم ما که میخوایم کار خوب انجام بدیم متوجه هستید چه اشکال داره؟ گفت فکر نمی کنم قبول کنم. به این ترتیب ما یه نامه نوشتیم دادیم به مشعوف که ببره به قطبی بده. یه 10 روز بعد زنگ زد گفتش که قطبی جواب داده و بشینیم صحبت بکنیم. رفتیم تو جلسه و با دوستای دیگه هم گفتیم که خب آقا پس اگر رفتیم و قطبی نپذیرفته بود استعفا میدیم دیگه. بله هم گفتم بله. آقای مشعوف به من گفتش که سینایی تو چیکار میکنی؟ گفتم آقای قطبی پذیرفتن یا نه؟ گفت نه آقای قطبی نپذیرفتن. من گفتم استعفا میدم. به اون یکی آقا رسید گفت شما چیکار میکنی؟ گفت منم استعفا میدم ولی اول این فیلمم که تموم بشه که وسط کارم هر وقت تموم شد من استعفا میدم. اون یکی هم گفت من با آقای فلان استعفا میدم. هیچ کدوم استعفا ندادم. وقتی آمدیم بیرون مشروف به من گفتش که به انگلیسی گفت you have to have some guts. یک کمی آدم باید جربوزه داشته باشه پای حرفی که متوجه هستی چی میگم. من گفتم استعفا میدم استعفام دادم. آمدم بیرون در این فاصله مشغولیاتم یکی این بود که همین مرثیه رو اون کناری بود که گفتم آوردم منزل کار میکردم 3 تا قرارداد با تلویزیون بستم با بخش بین المللیش که این 3 تا قرارداد آقای سیروس رامتین بود. من گفت خسرو 2 تا رو بابت دل خودت بساز یکیش هم بابت دل ما. گفتم خیلی خوب به شرط اون 2 تای بابت دل خودم رو بتونم بسازم. این 3 تا فیلم یکیش بود نقاشی مدرن ایران که هنوز هست به انگلیسی هم هست اینا از سیاپور شروع میشه و توش خیلی از هنرمندای مطرح اون زمان مثل مارکو گریگوریان هست صادق بریرانی هست مدرن ایرانیان آرت. یکی دیگهش که اواخر دوباره خیلی مورد توجه قرار گرفته تو این چیز اینا فیلمی است راجع به تهران که 85 دقیقه است و این آخرین فیلمی است که تهران قبل از انقلاب رو مطرح میکنه و اون زن سرخپوشی که بعداً خیلی مطرح شد و اینا در واقع توی این فیلم دیده میشه و هست. اجازه بدید راجع به فرهنگ هم یک مقدار صحبت بکنیم. من خبردار شدم که یکی از آقایونی که دکترا هم گرفته اون برای اون خیلی هم و یه ویدیوتک داشته در اون زمان آمده تیتر فیلمو کامل ورداشته که معلومه کی ساخته چی شده. این یه لیدر چسبونده اول فیلم روش نوشته خاطره تهران و به دوستان خارج از کشور کرایه میده. و اون سومیش از خاطر اونا بود که گفتن یکی هم به خاطر که خب قبل از انقلاب بود و ماجراهای چیز که اتفاقا یکی از دوستان اینو تو آرشیوا من خودم ندارم آرشیوهای تلویزیون گفت چه فیلم خوبیه اینا. گفتم والا من خودم ندارم. زن دیروز زن امروز.